أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تستطيع عني كيدهن أصب إليهن وأكون من الجاهلين فاستجاب له ربه فاصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. بحث به اینجا منتهی شد که سیدن استاد رضوان الله تعالی علیه برای تکمیل یک نظام الهی این مبحث را مطرح کردند که جامعه را بدون قانون نمیشه اداره کرد، قانون لازم است ولی کافی نیست. اون چه متمم نقص قانون است اخلاق است و جامعه را بدون اخلاق نمیشه اداره کرد. اخلاق لازم است ولی کافی نیست و جامعه را بدون اعتقاد توحیدی نمیشه اداره کرد. اگر قانون بود و اخلاق بود و اعتقاد توحیدی، این شرایط لازم و کافی را خواهد داشت. فرمایش ایشون تقریر بشه، بعد اون چیزی که لازم است در تصمیم فرمایش ایشون بازور میشه. نیاز جامعه به قانون یه امر روشنی نیست، کسی منکر این مطلب نیست. بالاخره انسان مثل حیوان زندگی میکنه که همه روزی هایو در طبیعت فراهم باشد و نیازی به تعامل و پیوند اجتماعی نداشته باشد. نه مثل فرشته هاست که نیازی به این امور نداشته باشد، نیازی به کار و غذا و پوشاک و همسر نداشته باشد. نه در امور نازل مثل حیوان است، نه در امور عالی مثل فرشته ها، چون زندگی او زندگی جمعی است. اگر بخواد زندگی انسانی داشته باشد، اگر بخواد راهمانه در دیر و در دل کوها به سر ببرد، کندگی زندگی انسانی نیست. اگر بخواد زندگی انسانی که یک زندگی جمعی است داشته باشد، چاره جز قانون نیست. اصل قانون را همگان میپذیرم و میپذیرم که قانونگذار یه عده، مجران قانون یه عده و داور بین اجرا و قانون هم گروه دیگر، لذا تفکیک سقوبه رو پذیرفتن. لکن فرمایششون این است که بدون اخلاق قانون کافی نیست، زیرا در مواردی که پلیس حضور ندارد، قاضی آگاه نیست، چاره جز رعایت اخلاقی نیست. و اخلاق هم که یک سلسله فضائل نفسانی است، این مثل قانون نیست که ضامن اجرا داشته باشه. اگر برای اعمال ضامن اجرایی به نام قانون هست، برای اون فضائل اخلاقی و تعهدات اخلاقی هم یه ضامن اجرایی به نام عقیده باید باشه که عقیده ضامن اجرای اخلاق است، چه اینکه قانون ضامن اجرای اون دستورات عملی است، قانونهای کیفری و مانندان، یا تشویق یا تنبیه، اونها ضامن اجرای اعمال و عقاید ضامن اجرای اخلاق. جامعه‌ای که اخلاق ندارد، فقط بخواد با قانون زندگی کند، او با مشکل جدی روبرو است. ممکن است یک جامعه قانون را رعایت بکند و کشور او کشور آرام باشد، لکن چون تعهد اخلاقی ندارند، بر اساس قد افلح الیوم من استعلا عمل میکنند. یعنی اگر یک کشور ضعیفی دارای معادن فراوان و سرشار غنی بود، اون کشور هیچ دلیلی نمیبیند که حمله نکند و نگیرد و از منابع او استفاده نکند و غارت نکند، چون اون محدود خاص خودش میترود. در داخل کشور خودش تخلف نمی کند، سعی میکند مردم کشور خود را راضی نگه بدارد، اما دلیلی نمی بیند که دیگران را مثل خود تلقی بکند. یه تعهد اخلاقی لازم است که این به احدی ستم نکند، نه ظالم بشود نه مظلوم، کشورها دیگر هم مثل کشور خودش بدوند، مردم کشورهای دیگر هم مثل مردم کشور خودشون بدونن. اینا پس یه تعهد اخلاقی لازم است. اما این تعهد اخلاقی بدون اعتقاد به توحید آیا ضامن اجرا دارد یا نه؟ آیا این فضیلت برای همیشه زنده است یا نه؟
تعهد اخلاقی ممکن است یه آرامش نسبی بیاره، اما در یه جایی که مبنا هم بر این است که این شخص چون موحد نیست ملحد است، مبنا بر این است که وقتی مرد نابود میشود میپوسد نه از پوست به در بیاد. اگر مبنا بر این است که انسان که میمیرد میپوسد نه از پوست در بیاد، در جایی که یه سلسله لذائذی برای او مطرح است، چه دلیلی دارد که اینا را ترک بکنند؟ اگر دیگران بفهمند باعث نقض قانون میشود و آرامش سلب میشود اعتراض میکنند، او ممکن است دست بردارد. اما اگر جایی هیچ کس نمیفهمد، دلیل ندارد که از یک لذت نقض صرف نظر کند، با اینکه طبعا این اشتها هست و غریزه خواهان این لذت هست، چه عاملی وادارش میکند که او دست از این خلاف بردارد؟ احدی هم نمیفهمد. نمونه او مخصوصا جایی که امر دائر بشود بین اینکه به لذت برسد یا نه، گرفتار یک عقاب و زندان و شکنجه و اینا هم بشود. خب چی در این گونه از موارد مانع است؟ آیا اخلاق عادی منهای مسئله اعتقاد کافی است؟ مثلا کسی عدل خواه است، آرامش و استقلال و آزادی می طلبد، در جایی که لذت نقدی بر او حاصل است و هیچ کس با خبر نیست که او دارد خلاف می کند. یک بالاتر از او در جایی که یک لذت نقد است و او را تهدید میکنن که اگر این لذت نقد را انجام ندادی به زندان میافتی. این دو چی در این موقع او را از خطر و گناه حفظ میکنن؟ در جریان یوسف سلام الله علیه که امر دائر شد به این که یا خیانت بکند و هیچ کس نفهمد یا به زندان برود. خب یه جوان در یه شرایط خاص غریزی، از اون طرف سفره گناه آماده، از اون طرف هیچ که هم نمی فهمد، از اون طرف هم تهدید به زندان است. خب این تو مسائل مالی هم هست، تو مسائل های غریزی هم هست، تو مسائل دیگه هم هست. اگر نباشد لولا ان را برهان ربه، چه چیزی ضامن اجرای این فضائل اخلاقی؟ از این گناه ها زیاده، از این گناهایی که حالا تو این کشور به عنوان زیر میزی میگفتن حالا شده رو میزی. اگر این گناه زیر میزی هست و احدی با خبر نیست، چه چیزی مانع است؟ به تعبیر سیدن استاد ممکن نیست اعتقاد به توحید را برداریم و اخلاق بماند. در بسیاری از موارد کسی با خبر نیست که این شخص چه کرده است، چجوری قانون گذاری کرده است. ایشون می‌فرمودن به این که این فیلم‌ها و این ابزار سینما در این حال که یه سلسله پیامدهای مناسب خود را دارد در صورتی که مواد اصلیش سالم باشد، یه سلسله جعل قانون و قانون سازی و به صورت مقررات درآوردن را این فیلم‌ها و همراه دارد. بارها می‌فرمودن این که اینها قانونیش می‌کنن از این فیلم‌ها یاد می‌گیرن. عادت خیلی ها بر اینه که میگن این را فرمالته کن، قانونیش کن، یه جاش درست کن، این یه جاش درست کن، برابر قانون بکن، یعنی بازی سینمایی، یعنی فیلم بازی کن. خب این که میدونم مطابق قانون نیست، میگن مطابق قانونش بکن، میگه این محصول اون بازی هاست. انسان چه بخواهد چه نخواهد یه تیرگی شعوری از این بدآموزی ها دارد. وقتی 10 سال، 20 سال، 30 سال با یه قانونسازی عادت کرده هم اینجور می شود. این که میگن بالاخره مطابق مقرراتش بکن، یه کارش بکن که مطابق قانون در بیاد، یعنی فیلم بازی کن، این اثر تلخی مونه. خب شما می بینید فضا برای گناه آماده است. حالا یه نمونه است در جریان هستی یوسف سلام الله علیه، تو این رشوه های زیرمیزی همینطوره، تو بعدها و نمره دادن بچه ها تو دانشگاه همینطوره، فروشی نمیدونم سوالات کنکور همینطوره. مگر این شخص حفظ نکرده این کسی که مواد امتحانی رو تهر کرده؟ هیچ کم نمیدارد خوب و آرام با تلفن مواد امتحانی رو به کسی منتقل میکند یا در دیدار مهمانی منتقل میکند، هیچ کم نمیفهمد. نه اعتقاد ندارن که این فرمود که
در سوره مبارکه یوسف همین سوره به ما یؤمنو اکثرهم بالله لا و هم مشرکون، همینه دیگه، این اعتقاد نیست که صدر اسلام که وجود مبارکه پیغمبر صلی الله علیه و سلم حکومتش که داد این چنین بود، وجود مبارکه حضرت سلام الله که زور بخورد این چنین می شود. مگر با کشتن میشه جامعه را پر از عدل و داد کرد؟ حالا برفرض شما تو این 8-9 میلیارد 1 میلیارد یا 2 میلیارد بکشید، تازه اول ترور و فتح شروع می شود. وجود مبارک حضرت اول یمل او قلوب الناس و عقول الناس قنن من العیر، بعد یمل او الجامعه را و مجتمع را من العدل، یمل او الارض قسطن و عدل. اول زمینه را پر از علم می کند، بعد زمین را پر از عدل می کند. این معجزه جهانی وجود مبارک حضرت است. خب اینا در صدر اسلام همون جوری که بودن خدا رو می دیدن، یا همینطور بود. الان به ما یؤمن و اکثر هم بالله لا و هم مشرکون، اکثر مؤمنین رو می فرماد مشرکه دیگه. خب پس تو بحث‌های علمی ما هیچ چاره نداریم اینو بپذیریم، تو بحث‌های اجتماعی هم که آیات دارد به که اینا مؤمن واقعی نیستن، ما از در بحث علمی باید ببینیم که جامعه را بدون توحید میشه اداره کرد یا نه. میبینیم نه، اون چی که در خارج اتفاق میفتد اینا موحد واقعی نیستن. یعنی که خود قرآن کریم بود اکثر مؤمنین مشرکن. خب بنابراین این معنا که هم به ها لولا ان را برهان ربه، این تو مسائل سیاسی هم هست. حالا بنا شد که در پشت درهای بسته هیچ کم خبر ندارم کدوم کشور رو زیر رو کنن، چه کشوری رو برده کتا قرار بدن، کی رو بشورانن علیه کسی، چگونه اختلاف ایجاد بکنن، این رو هیچ که نمیدونه مگر همین 4-5 نفر که دارن قدامه تقسیم میکنن. کجا اخلاق مانع این رذیلت هست؟ از اون طرف هم سخن از درآمدهای میلیاردی. خب چه چیزی مانع می شود که انسان جلوی منافع میلیاردی رو بگیرد؟ وقت همه به ها لولا ان را برهان ربه، این اگر باشد انسان پشت درهای بسته مثل جلسه‌های علنی یکسان سخن میگوید، یکسان عمل میکند. اگر نباشد پشت درهای بسته یه جور تصمیم میگیرد، در علن جور دیگه تصمیم میگیرد. شما این آیات سوره مبارکه بقره رو ملاحظه فرمایید، در سوره مبارکه بقره آیه 284 است: لله ما فی السماوات و ما فی الارض و ان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله. فرمود اون چرا در درون دارید، اون چرا در بیرون دارید، هر دو مورد حساب است. نیت ها ولو عمل هم نشه مورد حساب است. این که مرحوم آخون رضوان داره در جریان تجری فرمود، تجری ولو معصیت فقهی نیست اما کاشف از خبث سریر است، همینه. از در مسئله کلامی تجری مشکل جدی داره، ولو از در فقهی که کار بر سهولت هست مشکل نداشته باشد. انسان اون چه در دل دارد مورد محاسبه است، اون چه هم در بدن ظاهر کرده است مورد حساب است. در بخش های دیگر فرمود وَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا. فرمود اون خاطرات و اون نیت هایی که دارید اونم مورد علم خداست. اینه که در وضو گرفتن تو اسرار مسح سر گفتن به این که یکی از اسرار مسح سر در وضو این است: خدایا هر خاطره باطلی که من در سر گذروندم الان دارم سرم رو تطهیر میکنم که با سر پاک به حضور تو بیستم. اینا رو ائمه علیهم السلام در باره اسرار وضو گفتن که معنای شستن دست چیست، معنای شستن صورت چیست، معنای مسح سر و پا چیست، که انسان با خیال پاک وارد نماز بشود. خب بالاخره یه دستی هم به سر بکشد این که مسح نشود، یعنی تمام خاطرات من تطهیر کردم الان با سر پاک با فکر پاک به حضور شما می آیم. خب فرمود و ان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله فیغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء و الله علی کل شیء قدیر. اعتقاد به این که یک مبدأ است همه چیز میدونه، همه چیز حساب میاره، میتواند علن کنه، میتواند زمان رسوا کنه،
می تواند اون چیزی که در پشت درهای بسته بود اون رو به بازار بکشانه. این اعتقاد اگر در کسی حضور و ظهور پیدا شد ضامن اخلاق خواهد بود، اخلاق هم متمم قانون خواهد بود، این میشه مدینه فاضله، این میشود که بهی یملا الله الارض قسطن و نشد. همینی که میبینیم، پس تو بحثای علمی هیچ چاره جز این تسلیس نیست. اول قانون، سایه افکن قانون اخلاق، سایه افکن اخلاق اعتقاد. وگرنه انسان که میگد من که میمیرم میپوسم، اینجا هم هیچ خبر ندارد، گذشته از این که من رو تهدید میکنن به این که اگر این خلاف مرتکب نشوم به زندان میروم، جوانم هست، غریزه هم دارد، چه چیزی مانع اوست؟ اینم که راوده تو نفسه. در موارد دیگر که مسائل مالی مطرح هست، مسائل جاه مطرح هست، بده بستونای سیاسی مطرح هست، همش همینه. یک عامل است که انسان رو حفظ میکند و اون اعتقاد به خداست. بله خب، اما در مسئله سری که کسی خبر نداره چه چیزی باعث میشه؟ او رو گفتن به این که از وجود مبارک امام مجتبی سلام الله رسید، ائمه دیگر سلام فرمودند من اختلف ادل مسجد اول مساجد اصاب اهد از سما فبودن. فایده رفتن مسجد این است که یکی از هشت فیض نصیب او میشود. یکی از اون فواید سمانی ترک و ذنوبه حیاءن و خشیتن، حالا یا از ترس خدا یا از ترس مردم که مبادا آبروش بره، برای این که مردم رو میشناسن به طهارت شناختن، حالا اگه دست به خلاف بزنه آبروش بره. اینها امور توسلیست، خوبم هست آدم گناه نکند برای این که آبروشش مردم میره، اینم خوبه. اینا که تعبدی نیست، که توسلیست. همین که آدم گناه نکرد کافی است. البته حیا من الله باشد، ثواب را هم به امراه دارد، علم یعلم به ان الله یرا. اما میترسه آبروش بره، خب بالاخره گناه نمی کنه. ترک گناه که دیگه تعبدی نیست، که اگر کسی گناه نکرد برای این که آبروش نره، این به این نواهی عمل نکرده، به این لا تشرب الخمر عمل نکرده. خب نکرا، این که توسلیست دیگه، عمل کرده دیگه، به این لا تشرب الخمر عمل کرده، به اون لا یقتب بعضکم لبعضا عمل کرده، منتها اون ثواب کامل رو نمیبرد البته. خب بنابراین اون چه که تو این بده بستونای سیاسی، تجاری، غریزی و مانند آن است، تنها یه چیز جلوی آدم را میگیره و اون لولان را برهان ربه است. سر انتخاب این بحث در تفسیر سوره مبارکه یوسف همین. اون وهمی است دیگر. تعبیر قرآن کریم این است که اینا مختالند. مختال همون باب افتعال است در برابر تخیل که باب تفعل است. مختال ان الله لا يحب كل مختال فخور، کسی که در محدوده خیال کار میکنه. این بنده خدا خیال میکنه که بعد از مرگ او نام او رو میبرن تو تاریخ، مینویسن با طلا، مینویسن عکسش میگیرن، مجسمه میذارن. اینا خیال میکنه برابر این میدون برای کار بیاد. خب با اینکه وقتی بو گفتید شما وقتی معدوم شدید چه مجسمه و تندیس داشته باشی چه نداشته باشی، چه نفرین بکنن چه آفرین بفرستن، برای معدوم فرقی نمی کنن. الان یک کسی که تو عالم خلق نشده، شما صدها نفرین بکنی یا صدها آفرین بفرستی، او معدوم است. او نه لذت میبرد نه رنج، چه برای او تندیس داشته باشی چه نداشته باشی معدوم. این خیال بکند به این که الان که خودش راه افتاده دنبال تندیس یک کسی داره حرکت میکند، بازموندگان او لذت میبرن، خیال کرده که بعد از مرگم همینطوره. این دیگه نمیدوند رو مبنای او که مرگ پوسیدن است نه از پوست به در آمدن، این فرقی نمی کند نفرین و آفرین. خب اینا تو خیال واقعا دارن زندگی میکنن. در این کلمه که فرمود این توب دو ما فی انفسکم او تخفوه یا حاسبکم به الله، این اصحاره اون بخش اول فرمایششون تو سه مقام، تو سه فصل، تو سه عنوان و تیتره. اما آنچه که در تصمیم این مقام باید عرض کرد این است که جریان توحید
گرچه سایه افکن اخلاق هست و اخلاق سایه افکن قانون، ولی توحید در تلیعه امر سهم تعیین کننده دارد. و اینکه اون توحید نبوت را به همراه دارد که نبی اعزام میکند و قانون را اون نبی تنظیم میکند نه بشر. بیان ذالک این است که شما قبول کردید ما قانون میخواییم. این قانون از کدوم مکتب گرفته بشه؟ یه سلسله عرفیات هست، بیان موضوعات هست، اونجا به اصطلاح منطقه الفراغ است، اونا رو دانش‌های بشری تأمین میکنه. یک، یه سلسله مباحات هست که شارع مقدس اختیارش رو به دست مردم گذاشته، اون با مشورت حل میشه. دو، یه سلسله واجبات تخییری هست که انتخاب اضلاعش را شارع مقدس به دست مردم گذاشته، اونجا مردم با عقل جمعی بررسی میکنن کدوم را بهتر تشخیص بدن انجام میدن. سه، اما در بقیه موارد که منطقه الفراغ نیست، منطقه ممنوع است، قانون بخوان درست کنن، احکام با درست کنن، بدون نبوت و وحی که نمیشه. این بشر از عمق دریا تا اوج سفه در ارتباط است. یک، مخزن حالها و بسیاری از اسرار چه در دریا، چه در صحرا، چه در فضا ناشناخته است. این دو، اینکه شما ببینید هر از چند گاهی هم اون مسئولان بهداشت و درمان در سطح جهان میگن این دارو زیانبار است، باید از صحنه خارج بشود، برای ظهور جهل اونهاست دیگه. اون روزی که این دارو به بازار میآید، اینا پرچم فخر و فناوری دارند. بعد 4-5 سال که تلفاتش دیدن میگن این باید از صحنه خارج بشه. خب این که روزانه هست. یک کسی باید باشه به ما بگه چی حلاله، چی حرامه، چی سودمنده، چی نافع است، چی درونش بده، چی بیرونش بده، چی برای شما خوبه، چی برای شما بده، چی حق شماست، چی حق شما نیست. اون کسی که مثلث رو آفرید دیگه، یعنی نظام را، آدم را، پیوند آدم و نظام را، این مثلث او ساخت دیگه. ما که با مجهولات روزانه روبرویی، یک شمز فقر خیش اظهار کنم چندان که خدا غنیست ما محتاجیم. الان با اینکه علم بشر خیلی ترقی کرده است، اما با مراتب جهل او بیش از علم او. خب این جهل ما. ما هم با همه این اشیاء در ارتباطیم. مگه ما خودمون شناختیم؟ بخش وسیع از اطلاعات بشر برون مرزی است، این از خودشون نشناختن انسان کیه؟ وگرنه نمی گفتن ما که میبریم میپوسیم، با او گفتن تو که میبری از پوست به در میایی، نه تازه از پوست به در میایی، حالا که به اینجا رسیدید که از پوست به در میایید نمیپوسید، شما اید که بدن میسازید، این بدن است که در شماست، نه شما در بدن. معمولا حتی خردمندان خودی هم دیدشون این است که روح در بدن است، روح به بدن تکیه دارد. رضا وقتی طب جواب منفی به این بدن داد، اون صاحبخانه مجبور می شود که این بدن را رها کند. ادیبان ما هم روی این منظر شعر می گفتند که جان قصد رحیل کرد، گفتم که مرو، گفتا چه کنم، خانه فرود می آید. غالبا مرگ را این چنین می دونن، میگن چون این بدن که ابزار روح است دیگر کارایی ندارد، مثل خانه کلنگی است. خانه کلنگی بعد 80 یا 100 سال دیگه قابل موندن نیست، رضا صاحبخانه این خانه رو رها میکنه میره بیرون. از این صاحبخانه بپرسی که چرا میری بیرون، میگه خانه فرود میآید. جان قصد رحیل کرد، گفتم که مرا، گفتا چه کنم، خانه فرود میآید. ولی وقتی یه قدی جلوتر رفتی ببینیم این چنین نیست. این صاحبخانه یه جای دیگه زمین تهیه کرده، خونه دیگه ساخته، منزل خوبی ساخته، علاقه‌ش رو نسبت به این خونه قبلی که در یه منطقه کوچه پس کوچه دور افتاده افتاده است علاقه‌ش رو کم کرده، چون صاحب خانه به جای دیگر دل بسته است دارد می رود، این خانه خراب می شود. نه چون خانه خراب می شود صاحب خانه فرار می کند. اون دید کجا؟ این دید کجا؟
انسان مسافر است، جای دیگه برای خودش خونه ساخته، غرف مبنیه است، این رو در ول میکنه. حالا یا خدا اینا کرده جای دیگه بالاخره تهیه کرده در یه محله فحشایی جای بدی خونه ساخته که همسایه های او شیاطین انس و الجنه، چون به اونجا علاقه پیدا کرده است، دلبستگیش به این خانه کم شده است، به این خانه نمیرسد و مرمت نمی کند، این خانه فرو میریزه. اون دید کجا؟ این دید کجا؟ غرض آن است که یک کمبودی تو این بخش اول فرمایششون است، و اونی است که قانون رو ما از کجا بگیریم؟ قانون را با هوش مردم و علم مردم بگیریم، در حالی که ارتباط بشر با جهان جهانی است. درک بشر از جهان یک قطره یا نمیست که بر بحر میکشد رقمی، مگه چقدر برای بشر شناخته شده است؟ یکی سیبات باشه بگه چی خوبه چی بده یا نه، کدوم حیوان برای شما خوبه کدوم حیوان برای شما بده، کدوم ماهی بر شما حلاله کدوم ماهی حرامه، کدوم ماهی خاصیت بدنی داره کدوم خاصیت نداره، کدوم پرنده اینچینه کدوم پرنده اینچینه نیست، کدوم گیاه اینچینه کدوم گیاه اینچینه نیست، با کی ازدواج بکنید با کی ازدواج نکنید. در جریان ارث فرمود ما این امواری که به شما گفتیم دست بهش نزنید، شما که نمیدونید آینده چه خواهد شد. لا تدرون ایهم اقرب لکم نفعا فریضه من الله. این راهی است که ما گفتیم زنها رو اینقدر بدید، مردها رو اینقدر بدید. گاهی زن و مرد مساوی هم میبرن، مثل پدر و مادر که لکل واحده منهما سدس. گاهی برادر و خواهر یک سهم میبرن، نظیر کلال هم شرکا فی الثلث. گاهی هم برادر بیش از خواهر میبرد، نظیر برادر و خواهری که از پدر و مادر. در خیلی از موارد زن و مرد یک سهم ارث میبرن، در بعضی از موارد هم زن کمتر از مرد ارث میبرد. دست به این نزنید. لا تدرون ایهم اقرب لکم نفعا فریضه من الله، از عاقبت شما خبر ندارید. این لا تدرون لا تدرون پیام الهی است درباره خیلی از اون. مشورت هم هست در اون سه بخشی که عرض شد جدا شد که ما از عقل جمعی کمک بگیریم در موضوعات، در مباهات، در ازلاء واجب تخییری. همه اینها را خود شارع مقدس به اختیار بشر گذاشت. فرمود اون جاهایی که من اعلام کردم مثل موضوعات، مثل منطقه الفراغ مباهات یا ازلاء واجبات تخییری، اینا را من به شما دادم، امر شماست. چون امر شماست و امرهم شورا بینهم، نه امر الله، نه قانون الهی، حکم الهی را با مشورت مجلس حل کنید. درباره وحی خدا خود ذات اقدس را تصمیم میگیرد و لاغیب به وسیله پیامبران میگوید. اومد در اون دو سه منطقه بعد شما مشورت کنید، مجلس شورا تشکیل بدید، مشاوره کنید، شورای شهر تشکیل بدید، شورای ده تشکیل بدید، شوراهای دیگه تشکیل بدید. خب بله، امرهم شورا بدهم، نه امر الله. اونجا که امر الله هست باید که فاستمع لما یتلا علیکم بشه، اذا قرئ القرآن فاستمع له، این فقط گوش میخواد. در اینجا جمله اعضا چشم باید بود و گوش، اما امرکم بر امرکم رو مختاری با هر کی میخواد مشورت بکنید بکنید، اما امرهم باشه نه امر الله باشه. خب بنابراین ما قانون را در تلیعه امر لازم داریم، وقت اون قانون زامن اجراش میشه اخلاق، سایه افکن اخلاق میشه توحید. این ابتکار را که سیدن استاد رضوان الله دارن، حکومت را اینها تشکیل میدهد، قانون هست، اخلاق هست، توحید هست، به علاوه اون مطلبی که اخیراً عرض شد که خود در طبیعه امر با نیازمند وحی، البته این مطلب را ایشون در جای دیگه فرمودن، این را از خود نحوه حرف زدن آیات ما یاد میگیریم. بارها به عرضتون رسید که قرآن کتاب علمی نیست، نظیر فلسفه یا فقه یا اصول، این نور است، با علم فرق میکنند. اون کتابای علمی هر کدام موضوع دارند و محمول دارند و مسئله دارند و مبادی دارند، و در یه بحث فقهی میگن به این که اوفو بالعقود، اما دیگه واتقوا الله که تو مکاسب و امثال مکاسب نیست که. ولی در قرآن کریم وقتی یه حکم فقهی رو میگوید پشتوانش هم واتقوا الله هست. مثلا لله ما فی السماوات و ما فی الارض مسئله فلسفی و کلامی است.
خب تو فلسفه، تو کلام دیگه سخن در این نیست که هر خاطری که شما داشته باشی خدا به حساب میاره. که آسمان و زمین خالق دارد یا نه؟ بله. کی خلق کرده؟ خدا. شریک دارد؟ نه. این میشه مسئله کلامی و حکمی. اما این تبدو ما فی انفسکم او تخفوه یا سبکم به الله، این که تو کلام و حکمت نیست. این قرآن کریم اون مسئله حکمی و کلامی را با مسئله اخلاقی دوخت، که اگر وقتی عالم شدی باید مواظب باشی که به جا عمل بکنی، وگرنه یه وبالی میشه گردنه. این میشه نور. این با کتاب دیگه فرق میکنه. شما هیچ کتابی، چه در حکمت، چه در کلام، چه در فقه، چه در اصول، نمیبینید این رو. در کتابهای دیگه هر کی بگه میگن خلط مبحث کرده، از بحث بیرون رفته. اینجا که جای اخلاق نیست. شما اوفو بالعقود داره میگی، چرا واتقوا الله رو میگی؟ اما وقتی انسان در برابر قرآن قرار میگیرد، میره چهار جز خضوع ندارد. میره بله اون مسئله علمی رو ما گفتیم، اما این علمی برای این عمل دیگه. لذا لله ما فی السماوات و ما فی الارض، میشه مسئله حکمت و کلام. این تبدو ما فی انفسکم او تقوو یا سبکم به الله، این میشه مسئله اخلاق. بعدم والله علی کل شیء قدیر، این میشه مسئله حکمت و کلام. این دوخت و دوز حکمت و کلام و اخلاق، فقه و اخلاق، قانون و اخلاق، این از رهاورت های قرآن کریمه. انس سیدن استاد با کتاب خدا باعث تدوین این مسائل شده است، که ایشون فرمود اگر ما داشته باشیم مکتب لولا امرا برهان ربه، اون وقت این کشور پهناور بحران زده اقتصادی مصر میشه اداره کرد. خب وجود مبارک یوسف قبلن هم برستون رسید. خب من کشور اداره میکنم. بالاخره ما معتقدیم همه بشر عائله خدا، هیچ ما رو اقربی نیست که تو این عائله نباشه. خدا هم از قدرت خود خبر داد، تمو تبارک الذی بیده الملک، یا همین آیه لله ما فی السماوات و ما فی الارض، هم از مسئولیت خود خبر داد، فقط همه عائله منم. ما من دابت الا علی الله رزقها، من مسئولم. اگر یه ماری، یه عقربی در یه گوشه عالم بی روزی بمونه، این نقض این آیه است. خب من مسئولم، اینا ما عائله منم، بهش میرسونم. خب وجود مبارک یوسف با اون دیده و همه به لولا ان را برهان ربه، گفت من این کشور بحران زده، قحطی زده، پهناور همه گرفتار شده را اداره میکنم، بدارم کرد. اومد کشورهایی که همه چی دارن مشکل فراوان دارن. خب اینا که مخصوص یوسف سلام الله علیه نبود، البته اون اوجش مال اسمت است در مخلصین، بله. اون مقاماتش که شمس و قمر برای او سجده کنه، بله. اما پایین ترش که آدم بتونه کشور خودش اداره بکنه که مقدور دیگران نست. که این حرفای رومیزی و زیر میزی و پشت درها بسته و بده بستون و تلفون ها و اینا مشکل مملکت، نه با قانون حل میشه نه با اخلاق. این اخلاق منهای توحید دیگه. اما اگر کفا بربک هادیان و نصیرا شد، کفا بنا حاسبین شد، این بله حافظ است. خب مطلب دیگری که ایشون فرمودن به این که خب حالا از کجا این اعتقاد به توحید، این اخلاق حاصل بشه، فرمان به این که این اخلاق و عمل به قانون، اینها سه تا راه دارد. این راه رسمیش این است، هر کدام البته زیر مجموعه فراوان دارن، ولی راه رسمیش سه تاست. بالاخره انسان یا گرفتار قوه غضبیه است، یا گرفتار قوه شهویه است، یا از هر دو رهیده به قوه عاقله رسیده است. اون که تو فضای قوه غضبیه و این هاست، این خوف من النار گناه نمی کنه. این خوف مالون قوه غضبیه است. اون که تو فضای مشتهیات به سر میبرد، این شوق الجنه گناه نمی کنه. اون که از هر دوی اینها رهیده است، به قوه عاقله رسیده است، حبن لله عبادت میکنه. و قرآن کریم هر سه گروه رو نام برده، مشخص کرده. در باره گروه سوم فرمود والذین آمنوا اشد حبن لله، اینا سراسر جهان رو زیبا میبینن. طبق بیان لطیف سیدن استاد میفرماد بگی شما آیه سوره مبارکه انعام و سجده را کنار هم بگذارید، بعد یه سیر اجمالی در کل آیات داشته باشید، میبینید تابلوی جهان چی خواهد. سوره مبارکه انعام
آیه 102 اینه: ذالکم الله ربکم لا اله الا هو خالق کل شیء. یعنی کل ما صدق علیه انه شیئون فهو مما خلقه الله. چیزی نیست در عالم که مصداق شیء باشه و مخلوق الله نباشه. خالق کل شیء فاعبدوه و هو على کل شیء وکیل. هم آفری هم میپروراند، هم آفریدگار هم است، هم پروردگار هم است. در سوره مبارکه سجده آیه 7 به این صورت بیان فرمود: الذی احسن کل شیء خلقه و بدا خلق الانسان من طین. اون چی که در سوره مبارکه انعام آیه 102 آمد اینه که الله خالق کل شیء، یعنی کل ما صدق علیه انه شیء فهو مما خلقه الله. آیه 7 سوره مبارکه سجده این است که الذی احسن کل شیء خلقه، هر چه آفرید نیکو آفرید، دیگه از اون نیکوتر ممکن نیست. اگر آسمان خلق کرد به احسن وجه آفرید، آسمانی از این بهتر ممکن نیست. زمین خلق کرد، زمینی از این بهتر ممکن نیست. دریا خلق کرد اینطور است، صحرا خلق کرد اینطور است، انسان هم خلق کرد که همود قرانو فی احسن تقویم. نه دریای از این دریا بهتر است، نه صحرای از این صحرا بهتر است، نه فضای از این فضا بهتر است. زیرا اگر دریا یا صحرا یا فضای بهتر از این ممکن بود و ذات اقدس اله خلق نمی کرد، این مقدم سه تا تالی فاسد دارد، معاذ الله، یا للجهل بود، یا للعجز بود، یا للبخل بود، و تالی به اصرهی مستحیل فالمقدمو مثلو. اگر جهانی بهتر از آسمان و زمین و دریا و صحرا و فضا ممکن بود و خدا خلق نکرده است، این مقدم. منشأش یا جهل است معاذ الله که مستحیل است، او بکل شیء علیم است، یا عجز اوست که نمیتوانست، او علی کل شیء قدیر است، یا بخل او بود، او که جواد محض است. پس بطالی به اصرهی مستحیل فالمقدم مثلو، عالمی از این بهتر ممکن نیست. همود الذی احسن کل شیء خلقه، که این جمله خلقه در محل جر است تا صفت برای شیء باشد. کل شیء خلقه او. یه بحث دیگر است دارد که الذی اعطا کل شیء خلقه و ثم هدا، که بحث خاص خودش دارد، اون جدای از این مبحث است. خب حالا اگر الله خالق و کل شیء، یک، الله احسن کل شیء خلقه، دو، و این هم در پرده نیست، سیر اجمالی که انسان به صدر و ساقه قرآن دارد میبیند، قرآن کریم بیانش نست که هر چیزی در عالم هست آیه حق است، او رو نشون میده. خب اگر همه چیز را او خلق کرد، همه چیز را هم زیبا آفرید، پس سر تا پای عالم هنر است و زیبایی. این سر تا پای زیبا آیت و علامت کیست؟ اللهم نسألو که من جمالو که به اجملی و کلو جمالو که جمیل، آیت جمیل محض دیگه. خب اگر کسی به اونجا رسید، والذین آمنون اشد حبند الله می شود، روی حب او را عبادت میکنه. بقیه هم هست، شما می بینید یک کسی که تشنه است یا احتیاج به میوه دارد ولی هنرمند است، دقیق است، وقتی وارد این نمایشگاه شد غرق مطالعه این تابلوها می شود، در حالی که آب خواست برش آب آوردن برگردون، غذا آوردن برگردون، میوه آوردن برگردون، این غرق تماشای این تابلوهاست. تازه این ها کجا؟ اون ذات اقدس اله که جمیل محض است کجا؟ خب اگر کسی به اینجا رسید، این حبن لله عبادت می کند. اگه کسی به این معارف بار نیافت، بالاخره به فعل آخرت عذاب شدیدون، یک، به مغفرت من ربهم، دو، رضوان من الله، سه، که در سوره مبارکه حدید آمده است که سیدن استاد به این تسلیس سوره حدید هم اشاره کرده است. در سوره مبارکه حدید آیه 20 به این صورت است:
اعلموا انما الحیات الدنیا لعب و لهب و زینت و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال و الاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یهیج فتراه مصفرا ثم یکون اطعاما و فی الاخره عذاب شدید یک و مغفرت من الله دو و رضوان سه. گروهی خوفا من النار معصیت نمی کنن، عذاب شدید معیار اون هاست. گروهی شوقا الی الجنه اطاعت می کنن، میشه مغفرت من الله. و گروهی مشتاق مقام رضای الهی هن که در آیات دیگر دارد که و رضوان من الله اکبر. الحمدلله رب العالمین.